از چند روزها ما در مختلف پیج خود در منی سوشل میدیا در منی چینلز خو چینل یوتیوب خو ما درباره خودشناسی در مطالب پیش مونم. بسیار یک اهم مطلب است و بسیار یک اهم موضوع امی خود انسان را که باید خود بشناسه. والله اگر ما ایره میگم که انسان ها اگر خود بشناسه و مقامی اصلی خود حاصل کنه و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه بودن خود متوجه شونه، بسیاری مسائل های انسان ها از لحاظ فردی بگر، از لحاظ اجتماعی بگر، از لحاظ سیاسی بگر مسائل شکست حل مشنه. لذا باید طرف از این چیز شما عزیزان توجه باید کنین. ما میخواهیم امروز انسانی کامل بودن را دربارهش یک انسانی کامل کیه او را میخواهیم مطالب بیان کنم و در رأسش و در زیری موضوع خصوصا از این که امام زمان علیه السلام مظهر اسم الله هست و در روح زمین انسانی کامل امام زمان علیه السلام است. لذا در از این مناسبت کم مطالب امکان داره خشک باشه، کم مطالب امکان داره سخت باشه. مو باید خود عالی عادت کراو کنی که بعضی از مطالب های مهمی که کم خشکم است اونها را مو باید عادت کنی، بگیری، اداپت کنی و در صحیح معنی اونها را مو گوش کنی. ما میخواهیم درباره انسان کامل که وقتی که در منی علم عرفان بحث میشه که انسان کامل کی است، مگه انسان کامل نمونه کامل خلقت و مظهر و آفرینش اسم الله هست. یک انسانی کامل را اگر مو منی دنیا، اگر منی یک جامعه، منی یک ازی دنیا خصوصا اگر روی زمین میخوایی بفهمی نمونه کامل خلقت پروردگار عالم انسانی کامل است که میگم انسانی کامل بعدن کیه؟ مظهر اسم الله انسانی کامل است و مظهر اسم الله که وقتی ما میگم خود الله تمام اسمای الهی را که دیگه نام ها هست جامع و حقیقت تمام اسمای الهی خود لفظ الله هست. پس الله که جامع و حقیقت تمام اسمای الهی هست، خود کلمه الله که بعض آدم میتن درباره کلمه الله هم بحث کنند از علم عرفان. انسان کامل مایا خوچی مظهر اسم الله که است قرار میگیره، مظهر اسم خداوند متعال که است قرار میگیره. و ما در علم عرفان میخوانی که انسان کامل ضروریه که هم از لحاظ وجودی باید یک باشه، یعنی موجود خود در دنیا که است اظهار کنه که ما موجود هستم، یعنی انسان کامل. و هم باید یک انسانی کامل باید در دنیا باید باشه، یک انسانی کامل باشه. لذا وقتی که ما انسانی کامل در علم عرفان و در آیت الله بهجت ولی بزرگوارها ابن عربی ولی انسان ها که توخمون انسانی کامل کیه و مظهر از این انسانی کامل که در روی زمین ایچم امام زمان علیه السلام هست، اگر ما سلسله مراتب را بحث را توخ کنی اونجی معلوم میشه که انسانی کامل حقیقت کلی هست، یعنی انسان کامل حقیقت کلی است که همه مراتب حقایق و اسماء الهی در زو جمع است. یعنی در یک انسان کامل که حقیقت یک کلی هست تمام مراتب حقایق و اسماء پروردگار عالم در ازی انسانی کامل جمع میشه. عزیزان من برادران من کم گوش کنین، گفتم که مطالب ممکنه کم سخت باشه. و خداوند متعال اولین انسانی کامل را که خلق کرد، اولین شخص و هستی کامل را که خلق کرد، تعیین زاد که در دنیا به عنوان انسانی کامل متعین کرد او بود حقیقت محمدیه، او بود نبوت، او بود مرتبه نبوت را پروردگار عالم به عنوان انسان کامل خلق کرد. خداوند متعال ابتدا امی حقیقت کلیه را خلق کرد و از او بعد دیگه موجودات را خلق کرد. یعنی اینطور که خداوند متعال خوش چون که واجب الوجود است، خود پروردگار عالم چون که واجب الوجود است
بعد از اینکه خداوند متعال واجب الوجود است، بعد از او یک مرتبه از وجودی را که خلق کرد او ذات رسول گرامی اسلام بود و از خاطر ذات رسول گرامی اسلام دیگه موجودات را که است خلق کرد. به ظاهر ممکنه بینگنی که رسول گرامی اسلام بعد از حضرت عیسی علیه السلام چندین دیر بعد که است حضرت آدم علیه السلام پیدا شد و در دنیا آمد، لیکن سلسله مراتبش را اگر در علم عرفان توخ کنی، سلسله مراتبش را اگر در علم کلام مو توخ کنی، مو امیر متوجه میشی و علما امیر گفته، بزرگا امیر گفته، عرفا امیر گفته که بعد از خداوند متعال اولنا وجود که در دنیا آمده او رسول خدا بوده و بعد از او که است دیگه سلسله مراتب موجودات به وجود آمده. لذا این انسان کامل وقتی که ما بحثی توغمونی مگه این حقیقت کلیه و هی حقیقت کلیه دو مرتبه که است داره، یعنی در دو مرتبه در ظهور که است ظهور کرده. یک مرتبه شی مرتبه نبوت است که انبیاء علیهم السلام است و آخرین رسول گرامی اسلام خودش وجود چی است و یک ولایت است، یعنی انسانی کامل در دو مرتبه به ظهور که است ظهور کرده. یک مرتبه نبوت، یک مرتبه ولایت. مرتبه نبوت امی که انبیاء علیهم السلام آمد و آخرین چی نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد و تمام اوصاف نبی انبیاء علیهم السلام منی ذات وجود مبارک رسول خدا جمع شد، تمام اوصاف چی، تمام خصوصیات چی. لیکن از اون با میگن امی حقیقت کلیه و حقیقتی که انسانی کامل از نبی اکرم یعنی در نبوت که است ظهور کرد، بعد از اینکه رسول اکرم از دنیا رفت امین نبوت مرتبه دیگه سلسله شی قطع شد، لیکن سلسله ولایت که است ماند، سلسله ولایت ماند. لذا مگه که در هر زمان توجه که نزانی من در هر زمان یک انسان کامل موجود باید باشه. از امام صادق علیه السلام پرسان شد که آیا در یک زمان دو امام شده میتونه؟ گفت لا. آیا در یک زمان یعنی وجود وجهت خدا یا انسان کامل در روی زمین شده میتونه که نباشه؟ اصلا امام صادق علیه السلام گفت نه. اگر گفت دو هم باشه، دو امام اگر باشه، یکشی باید صامت باشه، یکشی باید ساکت باشه، یعنی گپ نزنه. مانند ازی که امام حسن و امام حسین هر دوش امام بود، لیکن وقتی که امام حسن علیه السلام به امامت رسید دیگه اونجی مطیع محض امام حسن علیه السلام امام حسین بود، یعنی تمام کارای امام حسن علیه السلام را باید کی قبول میکرد؟ باید امام حسین علیه السلام. لذا در زمان رسول گرامی اسلام که از دنیا رفت نبوت قطع شد، لیکن سلسله ولایت ماند و این انسانی کامل بودنی که در روی زمین باید باشه، ضروریه که باید باشه و او برکات و فیض وجودی که از طریق پروردگار عالم به انسان ها میرسه او باید از طریق یک انسان کامل در روی زمین که است باید برسه. لذا ابن عربی یکی از عرفا بوده. ابن عربی میگه در مرحله اول شخص پیامبر، بعد از او انبیاء علیهم السلام، بعد از انبیاء علیهم السلام اولیاء که بنابر استعداد از خود انسانی کامل را دمزو درجه شی میرسه، فوق یعنی بسیار بال انسانی کامل را میرسه. و همین خود ابن عربی هم تصریح مونه که در آخر الزمان امام خداوند متعال یک شخص را، یک هستی را، یک انسان را به عنوان انسانی کامل ذخیره کرده ایشته تا از طریق از او فیض از خود خوره، رحمت از خود خوره شامل حال انسان ها که است کنه. در دیدگاه مذهب تشیع مو گبی ابن عربی را قبول مونیم، مگه اولنا مرتبه انسانی کامل وجود مبارک رسول خدا هست، بعد از او انبیاء علیهم السلام است، بعد از او که ائمه اطهار علیهم السلام است. لیکن مو یک چیز را کم فرق مونی کردی ابن عربی، مو میگه رسول خدا بعد از او امام های معصومین علیهم السلام است، مو انسان های کامل است و مظهر اسم الله در روی زمین است. اگر بعد از رحلت رسول گرامی اسلام نبوت قطع شد لیکن ولایت ماند و از طریق ولایت مو میتونی خودی مو انسان ها زحمت بکشی و دمزو لین انسانی کامل خود خورا برسندنی. از زنی من برادرانی من،
البته قدر استعداد خو، لیکن فوق انسان های کامل، فوق انسان های کامل کیه؟ فوق انسان های کامل امو وجود مبارک ائمه معصومین علیهم السلام است و ائمه اطهار علیهم السلام است و امام زمان علیه السلام است. لذا پس توجه کن که در هر زمان انسان کامل باید موجود باشه، در هر عصر باید انسان کامل باید موجود باشه. روایات هم که تصریح کرده و اهل بیت علیهم السلام هم تصریح کرده، مو از عقاید مو است که امام زمان علیه السلام یا یک انسان کامل در روی زمین باید باشه. در منی فلسفه یک بحثی است که پروردگار عالم فیض علی الاطلاق است. بحث هایی گفتم که امروز ممکنه بعضی خوشینه یا بحث ها بگو چی رو سخت بحث هامونه. فیض علی الاطلاق یعنی که ذات خداوند متعال وجود چی اقتضامونه که وجود در مرحله پایین انسان ها را خلق کنه، دنیا را باید خلق کنه، مخلوقات را باید خلق کنه. امزو خاطر بعضی هم اگر قیامت شد، بعض از قیامت 25000 سال بعد یا 30000 سال بعد دوباره باید یک دنیای باید خلق شونه، باید انمی طرف که اولیاء باید امی طرف ائمه اطهار علیهم السلام یزمو باید و دنیا را ببره به طرف کمال، چون ذات پروردگار عالم فیض علی الاطلاق است. فیض علی الاطلاق که وجود باید از منی زو ترشح کنه، وجود باید از منی زو باید مانند ازی که مانند یک سورج وقتی متوغمونی سورج است، اگر سورج است ذرات سورج تا ریزت پیمانه که در منی زمین میرسه بسیار ریزه است، باید او هم باید باشه. نمیشه که سورج ده هول سورج باشه لیکن ذرات از سورج در زمین نرسه. ذات پروردگار عالم البته تشبیه دادم، نه خدا نخواسته ذات پروردگار عالم مانند سورج است، نه، مثال دادم که ذات پروردگار عالم مانند سورج باید وجود خوره، باید در انسان ها باید بیده. خب برای ازی باید مرحله سلسله مراتب وجودی باید باشه. سلسله مراتب وجودی یعنی کیه؟ یک شی گفتم ذات رسول خدا است، بعد از او ائمه اطهار علیهم السلام است و در هر زمان تا قیامت را باید این انسانی کامل و این حجت پروردگار عالم باید باشه تا از طریق ازی انسان ها دمزو مقصد خود دمزو هدف خود که باید برسه. بنابراین ولایت تکوینی تعیین و مشخص است و ولایت تکوینی عامه که او میتونی در ریاضت و در تهذیب نفس در زو میتونی برسی. در روایت هم است که لا تخلو الارض من قائم لله بحجة اما ظاهرا و اما خائفا مغمورا، یعنی هیچ امکان نداره که در روی زمین یک قائمی نباشه، قائمی که یعنی استعده نباشه و خالی از حجت خداوند متعال نیست در روی زمین، یا ظاهر است مانند ائمه اطهار که 11 امام از بود، یا که است غیب است در پس پرده غیبت است. خب ما میخواهیم چند نکات که امروز در خدمت شما شاید معلوم نیست که نتونستم برای شما بیان کنم، یک خلاصه امی مقدمه که برای شما گفتم میخواهیم بیان کنم. موضوع از ما ای بود امروز و موضوع از ما ای است که انسان کامل در روی زمین کیه؟ انسان کامل معنیش چیه؟ اینا بسیار بحث طولانی است که شهید مطهری در منی کتاب انسانی کامل بحث کرده، در منی علم عرفان بحث شده، منی فلسفه بحث شده. ما میخوایم بحث های سخت بسیار سخت بیان نکنم، لیکن ما امو که بسیار آسان الفاظ سلیس که میخوایم بیان کنم انسانی کامل را، او اینیه که پروردگار عالم فیض علی الاطلاق وجود باید بیده انسان ها را، خودش واجب الوجود است و انسان ها را باید در وجود بیره. خب وقتی که در وجود بیره این سلسله مراتب در از خود در عرض در طول وجود پروردگار عالم قرار داره. بعد از وجود پروردگار عالم ذات رسول خدا صلی الله علیه و سلم است. بعد از او که است ائمه اطهار علیهم السلام است و انبیاء علیهم السلام است. خب حقیقت انسانی کامل دمنی دو چیز ظهور مونه، یک دمنی از طریق نبوت و دو از طریق ولایت. رسول خدا که کتاب بود هم نبوت بود هم ولایت بود. وقتی که در ختم رسید، ختم نبوت شد و از دنیا رفت، نبوت سلسلهش قطع شد، لیکن ولایت ماند. علی ولایت که مانده و حقیقت کلیه انسان کامل باید ظهور کنه، او از طریق نائبین خاص رسول گرامی اسلام یعنی ائمه اطهار علیهم السلام ظهور مونه که امام علی علیه السلام، امام حسن علیه السلام و تا امروز امام زمان علیه السلام است که انسان کامل در روی زمین که اون یک دنه باید باشه، اگر دو دنه بود یک دنش باید صامت باشه،
در زمان از ما یک انسانی کامل است و او امام زمان علیه السلام هست. از طریق ازی بزرگوار فیضی پروردگار عالم در دنیا درو میرسه، برکات از طریق ازی درو برای انسان ها نازل مشنه. لذا این مطالب که گفتم که انسانی کامل کیه و مظهر اسم الله امام زمان علیه السلام است، مظهر پروردگار عالم امام زمان علیه السلام است، انسانی کامل در روی زمین امام زمان علیه السلام است و موشیا میتونی که به ازی مقام برسی در ازو انسانی کاملی که خداوند متعال گفته آن میتونی برسی، لیکن در او درجه امام زمان خو نمیتونی برسی، لیکن تا امزو حد خو تا استطاعت خو تا ظرفیت خو مو میتونی به امزو مقام انسانی کامل برسی. لیکن انسانی کامل شدو بسیار زیاد زحمت میخواه، بسیار زیاد ریاضت میخواه، بسیار زیاد تهذیب نفس میخواه، بسیار زیاد کوشش میخواه، سعی میخواه که مو خود خود در ازی سمت کسته برسندنی. لذا انسانی کامل مانند یک دایموند ولی است. انسانی کامل که انسان خود در زی لاین انسانی کامل برسندنه مانند طلا و جواهرات و الماس ولی است که بعد از زحمت ها باید الماس تو میتونی در دست خو باید بیری. امزو خاطر امام زمان علیه السلام ما میگه که خودی این میخوایم نتیجه بحث خو میخوایم در منینزی حدیث میخوایم بیان کنم که اکثر دعا به تعجیل الفرج، دعا کو زیاد دعا کو که امی فرج تو کسته تعجیل کنه. خب منینزی حدیث بنابر امزی بحثی قبلی از ما که رب داره اینی تر دو چیز مو درو مینگرنی، یک اکثر دعا و یک تعجیل فرج. دو چیز هم ده، یک فرج هم ده، یک دعا هم ده. دعا یعنی چی؟ این حدیثی بسیار گرنگ و حدیث سنگین و حدیث بسیار پرمغز مور درو میخواید چی بگه؟ مور میگه که انسان ها در آخر الزمان در بسیار مشکلات و مصیبت ها و بدبختی ها مبتلا میشن. هم از این جهت که در انسانی کامل بودو بسیار در مشکل است که انسان برسه، هم خود دنیا را که انسان مینگرنه، حالات را که انسان مینگرنه، هم دنیا در مشکلات گرفتار است. ما قبلا هم گفته باشم جنگ و جدل های دنیا را اگر بینگرنی، بی‌سکونی های دنیا را اگر بینگرنی، اگر مصیبت های دنیا را اگر بینگرنی، کرایسیس فیملی کرایسیس اگر بینگرنی، بی‌سکونی های جوان ها را اگر بینگرنی، کرایسیس ازدواج جوان ها را اگر بینگرنی، مردم وقتی که ازمو که رجوع منم آقا التماس دو آدم همین قسم متوجه میشه که هر فرد امروز در مشکل گرفتار است، هر فرد امروز در یک مصیبت گرفتار است و این حدیث درو اشاره بهمزی میده که اکثر دعا به تعجیل الفرج. فرج یعنی چی؟ فرج یعنی از یک دروازه تو باید بیرون بری، راه گشایش پیدا کنی، یعنی یک در طرف آرامش بری، به معنای ساده به آرامش بری. لذا امام زمان میگه اگر به گشایش میخوای برسی، اگر میخوای به آرامش میخوای برسی، اگر میخوای که مشکلات تو از مشکلات بور کنی و از گرداب مشکلات خود بور کنی، دعا کو، دعا اکثر دعا. لذا این حدیث امیر میگه که مردم بسیار در مشکلات گرفتار میشه در آخر الزمان و مو واقعا مینگرنی دیگه اون خودشون شاید ایرا تایید کنین که امروز هر دویم فرد به مشکل گرفتار است. دنیا را از لحاظ حالات که تو کنیم کرونا ویروس که ما بارها گفتم خودش یک واقعا مصیبت است دیگه، یک مشکل است، یک بدبختی است که دنیا میخواد از این مشکل کرونا ویروس نجات پیدا کنه و دیگه بیماری ها را، دیگه ناجوری ها را که انسان میگرنه، کشت و خون ها را که میگرنه که در خدمت شما گفتم. لذا مشکلات در آخر الزمان زیاد است. موگر میتنی خود خور از این مشکل دور یعنی بچاو کنی خود خوره، اگر میخوای از این مشکل خود خور نجات پیدا کنی، امام خودش گفته اکثر دعا زیاد کنین، دعا کنین. لیکن افسوس حصه که فرج را که ما در خدمت شما گفتم که یعنی مشکلات آخر الزمان زیاد است و امام گفته اکثر دعا یعنی چی؟ دعا یعنی طلب کو. امام زمان علیه السلام مو امروز در شب 15 شعبان که قرار داریم، در شب بسیار بزرگ که قرار داریم، تقدیر الهی که در اینجا فیصلهش میشه، تقدیرهای از مو تغییر میشه، مو امزی که دعا میخوای و امام زمان علیه السلام را واسطه میده گیری پروردگار عالم، شما و ما خود خورم میگم انصاف میکنی، مو چی دعا میخوای؟ ما دعا میخوایم که یا پروردگار عالم در این شب مرا
صاحب اولاد کو. یا امام زمان علیه السلام مرا مشکلات قرض دارم مشکلات مر ختم کو. یا امام زمان علیه السلام ما اولاد ندارم مر اولاد بدی. یا امام زمان علیه السلام ما بیمار دارم بیمار ما شفا بدی. یا امام زمان علیه السلام ما میخوایم مسافرت برم از پاکستان برم در استرالیا برم ویزه از مرکز تکنم. یعنی محوریت دعای ازمو امونی چوری دعای ازمو خلاصه دعای ازمو تمام یه جناب یک دعای مادی است. یک دعایی است که مو میخوایی از طریق امزی شب فقط مسئله مادی خوره حل کنی. یعنی او وجود مبارکی امام زمان علیه السلام که مظهر اسم الله است، او وجود مبارک امام زمان که انسان کامل است که از طریق از او در فیض بریز مو شما میرسه، ما او را چقدر محدود مینینی قص محدود مینی. یعنی امام زمان علیه السلام را برای ازی که مو بقایی که ای امام در ازی شب مرا بیرسندنو در ولایت خو بیرسندنو ما ایر دعا نمیخوایم. ولایتی که از طریق ولایت ما میتونم در انسانی کامل بودن خو برم بیرسم که فلسفه تخلیقی از ما میه که ما در انسانی کامل بودن خو بیرسم دیگه. لیکن مو شما محدود مونی عریضه میلی کای مونی که بابا ما چیم ما کمزور است، ما پای ما درد مونه، ما کمر ما درد مونه، ما پیسه ندارم، ما مسئله خانوادگی دارم، اینی مسائل که است حل کوی امام زمان. اینا بدگپ نیه که مو اینا ما بگین دوار نخواهیم. لیکن واقعا اگر دمینجی مو متوقف شدیم، امینجی مو روک شدیم که امین شب را فقط برای امزی چیزها مو محدود کردیم، دیگه کار از مو تمام است. او بحثی مقدماتی رو گفتم نه که او مراتب وجودی را اگر توخ کنی، ذات یزی بزرگوارها را اگر توخ کنی، چقدر بلند و از او طرف مو مایی دواره که امام خودی گفته اکثر دعا به تعجیل الفرج. واقعا ما مایم فرج را که میخوایم گشایش دست مبایه او را ما میخوایم در بعضی از مسائل مادی و مسائل دنیوی ما محدود کنیم. امام زمان را برای خود امام زمان ما نمیخوایم. دوار ما نمیخوایم که ما امام زمان ما میخوایم که دستو برسم، یا امام زمان ما دستو میخوایم ملاقات کسته که دستو کنم. شما تو که نزانی من مو دمزی روزها دعا میرن دعا منی که یا امام زمان یا خدا امام زمان ظهور شی تعجیل کو و خدا امام زمان از مور بیرسندنو، امام زمان از مور بیرسندنو. علما ایر میگه که ظهور امام زمان دو مرتبه داره. یک ظهور عامه داره، یک ظهور اجتماعی داره که مخصوص که پروردگار عالم خبر است دزو و او شرایطی که مهیا شد امام زمان علیه السلام ما و دنیا را گل گلزار مونه، دنیا را امن قائم مونه، یک حکومت جهانی در دنیا محقق مشنه. لیکن یک ظهور شخصیه، یک ظهور فردی است، یک فرج عمومیه، یک فرج فردی است که اگر ما شما فقط تا حد محدودی از خود آماده کردی شرایط ظهور منی وجودی از خود مو آماده کنیم، باور کن ظهور منی وجودی از ما محقق میشه. و امام زمان علیه السلام منی وجودی از خود از مو شما که از مو رابطه برقرار منه، یعنی ظهور منه معنی از سید عبدالکریم کفاش که خود داود درجه رسند، خود دزو مقام رسند که هر روز توجه کنید زنی من، هر روز امام زمان در ملاقات از مو رفت. یک روز امام زمان علیه السلام آمد که وقتی شیشت کچی گب میزد، بندار میکرد، قصه داستان میگفت عبدالکریم کفاش، بعضی گفته پنبدوزم بوده، گفت اگر ما یک روز که دستو ملاقات نکنم که نه ملاقاتو چیکار میشه؟ عبدالکریم کفاش گفت آقا ما ممرم. امام زمان علیه السلام تایید کرد که واقعا تو ممری، یعنی اگر ملاقات از مرتو نکنی تو ممری. یعنی ما امام زمان علیه السلام میگه ما امزو خاطر هر روز باید که دستو ملاقات کنیم، بلکه واجب است که ما باید، یعنی امامت تقاضایش اینه که ما باید ملاقات باید بایم، چون وظیفه امام است که مردم را طرف کمال ببره، به شرطی که زمینه را ما باید هموار کنیم. وقتی ما درو که ما امام زمان ملاقات نمونه یا ما امام زمان درو نمینگرنم یا او ظهور شخصی دمنه وجود از ما پیدا نموشه، خب کجا که یک ظهور عامه ایشونه. ما وقتی که درو که امام زمان درو ملاقات نمونه معنیش است که یک جای کار لنگ است زنی من. ما امام زمان را
د صحیحانه طلب نکردم که اکثر دعا یعنی دعا یعنی طلب حقیقی، طلب برای مادی مسائل خو مانند از زن که کد بچای خامات دمنی قبرستان گفت که شویشی فوت کرده بود بیچاره، گفت که از بعد از تو رفتی بریزم کالای مکونه شده، ما بچایم کست کتاب ده کار داره، بچایم گاڑی ده کار داره، بچایم سایکل ده کار داره، ما خود کالا ندارم، نان این ترسته، فریج خالیه، فلان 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 از این کبا. شو شد زن خواو دید شوی خوره شویشی امیر گفت که زنی کجا؟ ما در عالم برزخ رفتم بعد از مردن، نه در دبی رفتم که تو مایی تمام روز از من از این چیزا میخوایی. خب مو امام زمان علیه السلام همانندی از این کدیم که مای طلب منی از امام زمان علیه السلام عریضه لیکایمنی که اینی مشکلات از ماست، اینی مشکلات مرا حل کو دیگه تمام. ما وجود خور ای جور نمونم که امام زمان علیه السلام ظهور شخصی شی محقق شونه در منی وجود از ما. خیلی ما بارها در خدمت شما زن گفتم، در خدمت سروران عزیز ما گفتم در منی انا ورک کی بوری یاده گو جایایی که چکر مورن شما زیاد چکر مورین میگنی که آبشار است، آبشاره آو است، آو ایلب موره ده چتان خود میزنه، ده چتان خود میزنه. عزیزانی من معنیش چیه؟ آو دنبال تشنه است دیگه، که گو تشنه باید ما تاش سیراب کنم. اگر تشنه اگر انسان که تشنه شونه مورز آو سیراب مشنه، لذا آو دنبال تشنه. امام زمان علیه السلام موشمور میخواه، خداوند متعال موشمور میخواه که به طرف صراط مستقیم باید بایی، طرف انسانی کامل بودو بایی، لیکن موشمو آماده نمونی. حتی دمزی شبهای بزرگ، حتی دمزی شبهای بسیار پربرکت که بزرگان از این شبها در احسن وجه استفاده میکردن. مو از این شبها مای مسائل مادی خوره دنیوی خور فقط محدود مونی. ما تقاضای از ما ایه بخوانین اعمال شب را انجام بدین، بخوانین نماز از این شبها را بخوانین، روشم روزه بگیرین، لیکن در ازی فکر باشین عزیزانی من، در ازی توجه کنین که ما برای چی خلق شدم. انسانی کامل متوجه باشم که انسانی کاملی که در روی زمین و مظهر اسم الله در روی زمین کی است و امام زمان علیه السلام است و از طریق از او وجود دست مدرو میرسه و ما باید از طریق یزید بر خدا تقربی پروردگار عالم را حاصل کنم. ما باید باوجود از اعمال را که انجام میدم، باوجود از که ما روزه میگیرم، نماز میخوانم، این فکر باید در من ذهن اسم باید باشه که یا خدا مرا برساندن در ولایت، مرا برساندن به انسانی کامل تا ما خود خورم قدر استطاعت خو، قدر ظرف خو، اما گنجایش خو ما در این مقام برسم. اگر مو شبهای بزرگ را مانند شب برات را، شب قدر را، مانند روز عرفه را، اگر مو از این دایرکشن از این دید که ما خود باید از او مقام باید برسم و بزرگی از این بزرگوارها را ما متوجه شده، ما از نا طلب کنم دوباره. باور کن اکثر دعا به تعجیل الفرج انسان مفهمه که امام زمان چرا گفته که زیاد دعا کنین که فرج کسا تعجیل شونه، جلدی شونه. فرج گفتم یعنی گشایش، فرج یعنی گفتم که آسانی و حاصل شونه. لیکن ما این بزرگوارا را اینقدر ذاتی از این بزرگوارا بلند مو اینا رو میری گفتم در یک ریزه ظرف که قرار میدیم و بسیار جای افسوسه، بسیار جای افسوس. امزو خاطر روزم در خدمت شما گفتم که بحث از مو انسان شناسی بود که موها صدها مجالس برگزار مونیم، صدها منقبت ها جشن ها برگزار مونیم، لیکن در یک مسئله بغض کی میرسه، در یک مسئله کینه کی میرسه، در یک مسئله غیبت کی میرسه، در یک مسئله گمانیبت کی میرسه، اونجی ما از خود دور نمیتونیم. پناه به ذات پروردگار عالم، پناه به ذات پروردگار عالم که انسان در منی منبر یا در منی مجلس یا منی جشن تقریب جشن ششته باشه و در کینه مبتلا باشه، در بغض مبتلا باشه، در غیبت مبتلا باشه، در انانیت مبتلا باشه، در تنگ نظری مبتلا باشه و در ظلم و ستم مبتلا باشه برای نفس از خود خو و از بعد این چیزا که بود. خب واضحه که در این شبها ما میخواهیم که خدایا تو مرا یک خانه خوب بسیار بدی. ما مورگیج که گرفتم خانه را او درو پورا نموشه، خدای تو زگو جای پیسه مر بدی که ما مورگیج خانه خوب پورا کنم. خدای ما یک نو گاڑی گرفتم در قسط گرفتم تو مر پیسه بدی که ما امیر ختم کنم. خدایا ما
چندین کست دعاها در کنار بیبی معصومه کردم و زیارت عاشورا خواندم، ختمه ها کست خواندم، خدایا کست قرضداری از من ختم کو، قرضداری از من ختم نشه. ای خدا چرا خانه از من خونجیگر است؟ ای خدا چرا خانه از من در بدری است؟ ای خدا چرا ما در هر کاری که دست میندازم چرا پورا نمیشه؟ مو دعاها در این چیزا محدود مونیم، مو امام زمان علیه السلام در این چیزا محدود مونیم، در حالی که و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه، یک آیه بسیار عرفانیه، یک آیه بسیار پربرکت است که ای انسان تو میتونی مظهر اسم الله جور شونی، ای انسان تو میتونی مظهر تمام اسماء الهی که الله هست تو میتونی جور شونی، مانند سلمان من اهل البیت، مانند ابوذر غفاری، مانند عمار یاسر، مانند دیگه بزرگوارهایی که در تاریخ تیر مشاهدم توق منه.